این نقشه رو ببینید، اینا دو تا کشورن همسایه هم که انگار رو نقشه قرینه همن، بغل همن، رو خط مرزی تا کنی نقشه رو تقریبا میفتن رو هم دیگه. هر دو کشیده میشن کنار دریا تا یه جایی 90 درجه تقریبا خم میشه، خط ساحلیشون میره بالا، میرسه به یه تنگه استراتژیکی و بعدم تموم میشه. هر دو هم رشته کوههای بلندی دارن نزدیک همین خط ساحلی کوتاهشون و شباهتشون بیشتر از ایناست. اینا به عنوان دو تا مرکز تجاری در شرق و غرب حاشیه جنوبی شبه جزیره عربستان قرن هاست که هستن. هر دو کشور میراث فرهنگی قدیمی دارن، تاریخ سنگینی دارن و داستان هر دوتاشون گره خورده به تجارت دریایی. هر دوشون ساحلای بیابونی دارن، رشته کوههای ساحلی دارن. هر دو بیشتر جمعیتشون عرب هستن و عربی حرف میزنن. هر دو اکثریتشون مسلمونن و البته هر دو تنوع نژادی و مذهبی هم دارن که تو اونم یه خورده به هم شبیهن. در عمان اقلیت مذهبی هستن به نام مسلمانان عباسی، در واقع نه سنی ان نه شیعن ولی مهمن، ادامه یه شاخه ای از خوارجن انگار که از زمان اول اسلام هم بودن و اقلیت هم هستن. مرکزشون هم پشت این کوه هاست و از اونجا دارن چند قرنه که حکومت کنن، یعنی قدرت دست همین هاست. در یمن هم یه بخشی از جمعیت کشور شیعه هستن ولی باز اینا هم یه شیعه خاصی هستن، مثل بقیه شیعه ها نیستن، شیعه 12 امامی نیستن، تا امام چهارم مشترکن. بعد میگن این پسرش امام نبود اون یکی پسر امام بود، میشن شیعیان زیدی. حالا تفاوت‌های دیگه هم البته دارن و امام زنده هم دارن، یعنی اماماشون تموم نمیشن، امام زنده هم دارن و داشتن و قرنها این امام‌ها حکومت هم میکردن، پادشاهی هم میکردن و در طول تاریخ زمانهای مختلف اینا قدرت داشتن. هر دو هنوز ساختار قبیله‌ای دارن توی جامعه، هر دو نفت و گاز دارن، تقریبا هم اندازه هم، تقریبا حالا به اندازه عربستان و ایران و عراق و کویت و اینا ندارن ولی دارن. می‌بینی واقعا شباهتاشون به هم خیلی زیاده، این دوتا کشوری که همینطوری نقشه‌شون هم شبیه همه، از جغرافیا تا تاریخ تا پایه‌های جامعهشون، ملتشون، تا منابعی که دارن. اما از نقشه که بیای بیرون شروع کنی چند تا عکس ببینی از این دوتا، انگار داری درباره دوتا کشور در دوتا جهان مختلف صحبت میکنی یا در قرن‌های مختلف صحبت میکنی. از یمن عکسایی که می‌بینی ایناست، بعضی کشور اینه، خبری که ازش میاد جنگ، قحطی، بحران‌های انسانی، گرسنگی، وضعیت سیاسیش جنگ داخلیه و نقشش هم در منطقه اینه که اون تنگه استراتژیکی رو که داره سرش وایساده و یه حالت ناآرامی درست کردن، حالا اگه نخوایم بگیم راهزنی، داره یه همچین کاری میکنه، به هم بزنه بازی رو. استفادهش از اون موقعیت استراتژیک کنار تنگه ورودی کانال سوئز اینه، با اینکه تنگه خیلی مهمیه که حالا بهش میرسیم. عمان هم همونطوریه، عمان هم یه تنگه نزدیک تنگه خیلی مهمیه ولی عمان اسمشو کجا میشنوی؟ عمان رو به عنوان یک مقصد سرمایه گذاری میشنوی، به عنوان یه جایی برای زندگی، یه جایی برای گشتن و توریست و اینا. و نقشش در منطقه چیه؟ مثال ایرانی که میگه من با آمریکا مذاکره میکنم ولی حاضر نیستم بشینم توی اتاق مستقیم حرف بزنم، عمانو میکنه واسطه. مذاکرات ایران و آمریکا از 10 سال پیش در عمانه که داره انجام میشه تو مقاطع مختلف. در اوج تنش در منطقه و در حالی که قطر و عربستان درگیرن و اینا، عمانه که واسطه است، عمانه که بیطرف موند. بین تو دعوای قطر و عربستان بیطرف موند، یعنی با عربستان همراه نشد در محاصره قطر. اون موقع هم رابطه دیپلماتیکش رو با همه طرف‌های درگیر حفظ کرد و شد میانجی. نقشش میانجیگری منطقه‌ای، خیلی فرق میکنه با نقشی که یمن داره. حالا اصلا درباره اندازه جی دی پی و سرانه و نرخ بیکاری و اینا که اصلا وارد اختلافشون نشیم، مشخص نموداراشون کجاست. اصلا وقتی یمن رو نگاه میکنی داری به اقتصادی رو نگاه میکنی که هنوز کشاورزیه، یه جوری قرار زندگی 32 میلیون نفر رو با کشاورزی بچرخونن در اون چنین اقلیم و آب و هوایی. 32 میلیون نفری که بیشترشون هم جوونن، با نرخ همچنان خیلی بالایی هم دارن زیاد میشن و گرسنه هم هستن و بیکار هم هستن و کشورشون هم درگیر یکی از طولانی ترین و ویران کننده ترین جنگ‌های دنیاست. سیستم سیاسیش هم عملاً ترکیده است واقعا. در حالی که اون همسایه قرینه‌شون با جمعیتی زیر 5 میلیون که تازه کلیش هم خارجیایی هستن که رفتن اونجا کار میکنن، یه سیستم سیاسی داره که ثبات داره، ثبات اقتصادی هم داره، اقتصادش هم در حال رشد، وابستگیش هم داره به نفت و گاز
کمتر میشه. دو تا کشور داریم بغل هم، قرینه هم، از بسیاری نظرها خیلی شبیه هم و از یه نظرهای خیلی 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 متفاوت، انقدری که تقریبا هیچ دو کشور همسایه‌ای در کل دنیا انقدر با هم تفاوت ندارن. کره شمالی و کره جنوبی رو میگیم خیلی با هم فرق میکنن. سرانه جی دی پی کره جنوبی 19 برابر کره شمالیه. سرانه جی دی پی عمان 28 برابر یمنه. تفاوت واقعا از زمین تا آسمونه. و بعد کشورهایی هم هستن که به ما نزدیکن، به ایران نزدیکن، جغرافیایی نزدیکن، سیاسی بهشون وصلیم و تاریخی هم با هم کار داشتیم. اصلا من قبل از اینکه ویدیو رو ضبط کنم سایت گنجور رو رفتم نگاه کردم، یمن رو و عمان رو هر دو رو سرچ میکنی کلی رد پاشون در ادبیات فارسی هست، از رودکی و فردوسی تا شاعران قرنهای بعدی هست اسم اینها. تاریخ رو هم که نگاه کنیم از زمان باستان که شاهپور ساسانی به عمان لشکر میکشید، خسرو انوشیروان در پاسخ به درخواست کمک سیف ابن ذی‌یزن یا سیف ذی‌یزن با کشتی حمله کرد، یمن رو کمک کرد فتح کنن، کنترل تجاری دریای سرخ رو در واقع بگیرن اون موقعی که با بیزانس درگیری داشتن با روم شرقی. دوران مدرن، دوران نادرشاه که رفت نیروی دریایی را بندازه سر تسلط بر خلیج فارس با عمانی ها درگیر شد. جلوتر بیای زمان شاه وقتی که ایران رفت در جنگ ظفار به نفع سلطان عمان علیه کمونیستا وارد جنگ شد، کمک کرد به حکومت لبنان که کمونیستا رو که قیام کمونیستی رو سرکوب کنه. تا امروز که بیای نگاه کنی رابطه ایران رو با حوثی‌های یمن، اینا همش نشون میده که اون کشورهای جنوب شبه جزیره عربستان همیشه تاریخ برای ایران یک حدی از اهمیت رو داشتن، یا حالا ایجابی یا سلبی، ولی یه جوری توی منظومه ایران بودن. اینم برای ما جالب ترش میکنه. این ویدیو داستان یک مقدار مقایسه این دوتا کشوره. یه خوردم به این بهانه اینه که خودشونو ببینیم که اینا واقعا چیشون انقدر فرق میکرده، داستانشون چی بوده که ته داستانشون یا حداقل تا اینجای داستانشون که ما میبینیم انقدر متفاوت شده. داستان عمان و یمن. عمان و یمن هر دو به آبهای آزاد دسترسی دارن و این خب خیلی مهمه. به آبهای آزاد دسترسی داشتن چیز خاصیه. عراق مثلا به آبهای آزاد دسترسی نداره، راه داره ولی سر راهش یه تنگه‌ای هست که کنترلش دست عراق نیست. وقتی میگیم دسترسی نداره منظورمون یه همچین چیزیه. عربستان حتی به آبهای آزاد دسترسی به اون معنی نداره. یعنی عربستان کنار آب از یه نظری، ولی از هر دو طرف راهش برای اینکه به آبهای آزاد برسه از یک تنگه هایی میگذره که اون تنگه ها کنترلش دست عربستان نیست. در دریای سرخ تنگه پایین دست یمن، باب المندب، کانال سوئز دست مصر، در خلیج فارس تنگه هرمز هست. و میبینین رابطه عربستان با کسانی که سر این تنگه ها هستن رابطه مهمیه، با مصر، با یمن و البته از این طرف با عمان و خب رابطه رقابتیش با ایران هم که همیشه بوده و هست. ولی رابطش با این کشورهایی که میتونه رابطه خوب باشون داشته باشه خیلی خیلی رابطه مهمیه. کلا هم میدونیم دیگه که این آبراه‌ها و تنگه‌ها و اینا چقدر مهمن، از همین تنگه هرمز تا باب المندب تا جبل الطارق تا بوسفور تا مالاکا، یا حالا کانال‌های دستسازی که درباره‌شون یه خورده صحبت هم کردیم، کانال سوئز، کانال پاناما. قصه تاریخ دنیا رو اصلا میشه با اینا تعریف کرد و سر از کار جنگ ها و سیاست دنیا در آورد. یعنی میشه همه چی رو گذاشت کنار، این تنگه ها رو نگاه کرد و دید که اوکی حالا میتونم بفهمم تاریخ دنیا رو، داستان کلی از جنگا رو میتونم بفهمم. بر همین موقعیت این دوتا کشور کنار این تنگه ها خیلی مهمه. در نتیجه حواس قدرت های بزرگ همیشه به اینا هست. پس داستان اینا رو میشه با همین تنگه ها هم اصلا بهش وارد شد. هر دوی اینها در مسیرهای تجاری بودن. عمان سر راه هند بود، یمن هم اول مسیر تجاری باستانی مهمی به نام جاده بخور، راه دریایی که از چین و هند میومد جنوب شبه جزیره و همین عمان و یمن. بعد از اینجا صاف میومد بالا، از مکه و مدینه رد میشد وسط شبه جزیره، میومد به سمت شمال تا به پترا و شام و از اون طرف از غرب برسه به غزه و مدیترانه، از این طرف هم به ایران.
مسیری بود که توش فلزات و پارچه و ادویه و کافور و عطر و اینا تجارت میشد. مسیری که رد پاش تو تورات هست، در کتاب مقدس هست، یه مسیر باستانیه. اینه یه چیزی که من نمیدونستم قبل از این ویدیو، اهمیت تجاری یمن رو در زمان باستان نمیدونستم که این مسیر تجاری شمال به جنوب از جمله از یمن میگذشته، از یمن شروع میشد. این ولی خب مال دوران باستانه که کشتی‌ها همین جاها میگشتن و این. در عصر اکتشاف کشتی‌های قدرت‌های بزرگ، قدرت‌های دریایی بزرگ سرکله‌شون این طرف دنیا پیدا میشه. باز دوباره اینجا بندرهای مهمی میشه. یمن رو نگاه کنیم، اسم یه بندر یمن هست موکا. همین که اسم این موکاست باید به ما بگه چه خبر بوده. ما موکا رو از کجا میشناسیم؟ از قهوه میشناسیم امروز. یمن اولین کشوریه که توش قهوه رو تجاری پرورش دادن و شروع کردن فرستادن به بقیه دنیا. تا مدت‌ها یمن تنها جایی بود که قهوه تولید میکرد. از همین بندر موکا هم صادرش میکردن. میگن یک فرقه مذهبی صوفی مانندی داشت، اینا رهبرشون خواص محرک قهوه رو کشف کرده بود، پیدا کرده بود، یک نوشیدنی چنین و چنانه و از اینجا میفرستادن به همه دنیا و محبوب شد. همین اوائل دوران مدرن هم هست که یه جایی داستان این دوتا کشور شروع میکنه خیلی با هم متفاوت شدن. داریم درباره سالهای 1500 و کم اول قرن 16 صحبت میکنیم، زمانی که ایران داره میشه صفویان و عمان و یمن رو هر دو رو قدرت‌های بزرگ اون روزگار میان و در کنترل میگیرن. همون عصر اکتشاف، اول عصر اکتشاف، عمان رو پرتغالیا میان میگیرن، یمن رو هم امپراتوری قدرتمند عثمانی میاد میگیره. اینا قدرت‌های بزرگ دریایی اون روزگارن. منتها داستانشون متفاوت میشه اونجایی که عمانی‌ها خیلی زود از استعمار میان بیرون. وسط قرن 17 عمانی‌ها پرتغالیا رو بیرون میکنن و کنترل شهر بندری خودشون رو میگیرن دست خودشون. زمان شاه عباس دوم، زمانی که در ایران زمان ثبات و زمان رونق ایران صفویه و چند دهه بعد از اینه که ایرانی‌ها هم پرتغالی‌ها رو بیرون کردن. بندر عباس درست شده، زمان شاه عباس بیرون کردن، بندر گمبرون شده بندر عباس. عمان هم مستقل شده به یک معنی. یمن ولی میمونه دست عثمانی و میمونه هست تا قرن 20 عملا یمن دست عثمانیه. تا قرن 20 یمن دست عثمانی، حداقل یک بخشش دست عثمانی. اون جایی که عمانی‌ها پرتغالیا رو بیرون میکنن و کنترل رو میگیرن، از نظر تاریخ دریایی ایران هم نقطه مهمیه. ایران نه تنهایی میتونه کنترل رو از عمانی‌ها بگیره، نه موفق میشه که از پرتغالی‌ها و فرانسوی‌ها کمک بگیره برای این کار. برای همین مسیرهای تجاری خلیج فارس برای 100 سال تقریبا از رونق میفته. از رونق افتادن مسیر تجاری خلیج فارس در کنار کم شدن تولید ابریشم در شمال ایران و حالا مشکلات دیگر سیاسی و اداری و کشاورزی و اینا همش میشه یه بخشی از این پازل افول صفویان و بعدم افتادن ایران به دورانی پرتلاطم و پرآشوب. اقتصاد قوی داشت صفویه، در دورانی پر رونقی داشت و بعد افتاد. از جمله چیزا اتفاقایی که افتاد همین از رونق افتادن خلیج فارس. در قرنهای بعد بندرهای مهمی در جنوب شرقی ایران مثل بندر عباس، مثل جاسک، اینا بین ایران و عمان دست به دست میشد. زمان نادرشاه ایران میره مسقط رو میگیره، بعد اونا میان میگیرن، بعد یه مدت اونا میان این طرف بندر عباس رو میگیرن، جاسک رو میگیرن. چیزی که مهمه اینه که در این قرنهایی که یمن همچنان در کنترل عثمانیه، عمان یه حکومت مستقلی داره و یه جاهای قدرت بزرگ دریایی میشه در منطقه. تمرکزش روی تجارته و انقدر دامنه نفوذش زیاده که از این طرف تا شرق آفریقا هم میره، تا زنگبار هم میرسه. عمان مستعمره داره در آفریقای دوره‌هایی. زنگبار رفته چیکار؟ رفته تجارت برده و تجارت عاج. این خب تفاوت مهمیه از قرن 17. در حالی که یمن همچنان دست عثمانیه، عمان یک پادشاهی مستقلی داره. مستقل، البته یه جایی قرن 20 قدرتش کم میشه، تحت نفوذ پادشاهی بریتانیا، امپراتوری بریتانیا اینا میره، ولی هیچ وقت رسمی یک بخشی از امپراتوری بریتانیا نمیشه. یمن ولی هیچ وقت قدرت دریایی نمیشه. یمن دست عثمانی هست، از یه زمانی مقاومت‌های محلی و اینا زیاد میشه، قدرت امامان زیدی بیشتر میشه، یه جاهایی کمتره. اقتصادش هم همینطور کشاورزیه. بعدم که برای قهوه یمنی
رقیب پیدا میشه، از آمریکای جنوبی و کارائیب و اینا، اهمیت یمن کمتر هم میشه. حالا داستان قدرت دریایی و تجاری و اقتصادی و اینا یه طرف، یه تفاوت. یه مسئله دیگه هم بی‌ثباتی سیاسی و درگیری داخلی در یمن. یمن کلا یه طوریه که ساحلش گرفتنش راحت بوده، این بندر نگه راحت بوده ولی حالا خیلی گرفتنش، ولی کسی نبوده که بتونه به عمقش بره، عمقشو بتونه بره بگیره. کمتر کسی بوده. یک دیوار دفاعی طبیعی داره با همین کوهها و بیابونها و واحه‌ها و اینا که گرفتنش سخته. بر همینم این امامان زیدی قرنها حکومت میکردن از اون بالا، یه وقتی ضعیفتر یه وقتی قویتر، و درگیر بودن با عثمانی‌ها، درگیر بودن در تمام اون مدت. عمانی‌ها ولی سیستم سیاسیشون میره یه جوری تو منظومه اتحاد با بریتانیا و یک ثبات نسبی خوبی هم دارن. این داستان تا قرن 19 هم ادامه داره. عمان به عنوان یک قدرت دریایی که مستعمره داره در آفریقا، حتی یه زمانی پایتختش رو میبره زنگبار، از اونجا اداره میکنه، در اتحاد با امپراتوری بریتانیاست که حاکم دریا هاست اون موقع. یمن هم عثمانی‌ها یه مدت رفتن دوباره برمیگردن توش، با امامان زیدی درگیرن، اینا قدرت بگیرن اونا قدرت بگیرن. بریتانیا سراغ یمن هم میاد. بریتانیا اون دوره‌ایه که انقدر قدرتش زیاده که هر جایی میره و میخواد خواستش رو تحمیل بکنه دیگه. میدونیم در همین قرن 19 چین هم میرن با جنگ تریاک به زور درهای چین رو باز میکنن، حضور خودشون رو در بنادر تحمیل میکنن، تثبیت میکنن. در مصر هم، در جبل الطارق هم، در مالت هم، در هنگ کنگ و سنگاپور و آفریقای جنوبی و بمبئی و مدرس و کلکته و همه تنگه ها و آبراهای مهم و شهرهای بندری دنیا رو میره بریتانیا میگیره، یا شروع میکنه با تعرفه هایی که خودش میخواد تجارت کردن یا پایگاه نظامی اونجا درست کردن. این حالا وقتی اگه قصه امپراتوری بریتانیا رو بخوایم تعریف کنیم میبینیم که وقتی میگیم قدرت همه دریاها بود، قدرت بزرگ همه دریاها بود، یعنی چی؟ اثرش رو نقشه امروز دنیا چیه؟ اینجا ولی چیزی که مهمه اینه همون موقع بریتانیا به یمن هم میره به یمن و عدن رو همون موقع، با اینکه عملا دست عثمانی یمن، کنترل عدن رو، خلیج بندر عدن رو میگیره و اونجا میره و جای پاشو توش محکم میکنه و در این چک پوینت مهم تنگه استراتژیک باب المندب، طی مهم بین شرق و غرب، بریتانیا جای پاش رو سفت میکنه. تصویر چی شد پس؟ اون امامان زیدی و اینا رو گفتیم که هستن، عثمانی هم که گفتیم هست، حالا بریتانیا هم رفته اونجا، اونا هم پاشون تو یمنه. از تاریخشون یه دقیقه بیایم بیرون، وضعیت امروزشون رو نگاه کنیم، دوباره به تاریخ برمیگردیم، به خود سیستم سیاسیشون رو نگاه کنیم، ببینیم با همدیگه چه شباهتایی داره، چه فرقایی داره، چون اینجا هم غافلگیری‌های جالبی داشت برای من. عمان همین امروز هم یک حکومت سلطنتی قبیله‌ای داره، یک پادشاهی مطلقه داره که پادشاهش هم رئیس دولت هم رئیس حکومته، نه حزبی هست نه مخالف سیاسی هست. یه مجلس شورا داره که واقعا هم نقشش همونیه که تو اسمش هست، مجلس شوراست، برای شور و مشورت دادنه. دو تا هیئت مشورتی دارن، سلطان رئیس دولت، شورای وزرا بهش کمک میکنن. شورای وزرا هم همین بازرگانان مسقطی و نماینده های قبایل و اینا هن که اصلا خود سلطان منصوبشون میکنه. یه سیستمی که هیچ ربطی به دموکراسی نداره دیگه، از کنار دموکراسی به اون شکلی که ما میشناسیم اصلا ردم نشده، واقعا خیلی فاصله داره. یمن چی؟ یمن ساختارشه که نگاه کنی حداقل تو این 30 سال گذشته رفته به سمت ساختن یک دموکراسی پارلمانی لیبرال. اصلا رئیس جمهور داره که رئیس دولت با رأی مستقیم مردم انتخاب میشه، برای 2 تا دوره 7 ساله میتونه کار کنه. قوه مقننه داره، 2 تا مجلس داره، مجلس نمایندگان داره، 6 سال یه بار یه شورای مشاوره داره که رئیس جمهور اعضاشو انتخاب میکنن. سیستمش رو کاغذ خیلی دموکراتیک تره حداقل نسبت به عمانی که میگم پادشاهیش هم حتی پادشاهی مشروطه نیست، قشنگ پادشاهی مطلق است. و گفتم تو این 30 سال اخیر یمن داستانش فرق کرده. یمن 2 تا یمن داشتیم یه مدتی، الان یه دونه یمن داریم، ولی تا مدت ها 2 تا یمن داشتیم. از کی؟ گفتم قرن 19 انگلیسی‌ها اومدن عدن رو گرفتن که حواسشون به مسیر هند باشه و اینا. عثمانی هنوز بود دیگه، عثمانی در شمال یمن بود. عملاً کشور از اونجا رفت سمت اینکه 2 تیکه باشه، حوزه نفوذ عثمانی در شمال و انگلیس در جنوب. جنوبم منظورمون همین شهرهای ساحلیه، بقیه‌اش نه واقعا. و همین عملاً منجر شد به 2 پاره شدن یمن. قرن 20 دیگه رسما یمن شمالی داشتیم و یمن جنوبی. یمن شمالی هم بعداً زودتر مستقل شد از عثمانی
رفت دست همون امامان زیدی، شیعیانی که اقلیت جمعیت هستن، اونجا حکومت رو دوباره گرفتن، پادشاه شدن. جنوب رو طول کشید که انگلیسی‌ها ولش کردن، حتی هند مستقل شد، اینا هنوز یمن و جنوبی رو نگه داشته بودن تا اینکه نهایتاً مبارزین محلی آمدن و در بستر جنگ سرد استعمارگران انگلیسی رو بیرون کردن و دولت جدید درست کردن. دولتی که چی شد؟ کمونیستی شد. اولین دولت کمونیستی خاورمیانه رو اینا اونجا درست کردن. یعنی اونی که از قیمومیت بریتانیا درآمد شد بعدش یک حکومت مارکسیست لنینیستی. بر تمام جنگ سرد چطوری بود؟ حالا هنوز هم داریم. کره شمالی و کره جنوبی داشتیم که هر کدوم در یک قطب دنیا بودن. آلمان شرقی و غربی داشتیم چند دهه. ویتنام شمالی و جنوبی داشتیم. یمن هم دو تیکه بود، دو تا کشور شبیه به هم، هر دو قبیله‌ای و روستایی، کشاورزی، ولی با سیستمای سیاسی و اقتصادی کاملا متفاوت. یمن شمالی و یمن جنوبی مارکسیستی و اقتصاد سوسیالیستی و این. زیدی‌ها چی شدن؟ گفتیم این امامان زیدی 11 سال بود داشتن یه جورایی بر مناطقی حکومت میکردن در یمن دیگه. اینا خب در یمن شمالی بودن تا 1962 کودتا شد در یمن. نیروهای جمهوری خواه سکولار علیه پادشاهی کودتا کردن. متحد مصر بودن اینایی که کودتا کردن. متحد زمان جمال عبدالناصره. اصلا ناصر گفتش که انقلاب یمن انقلاب ماست. خیلی اینا پشتشون به مصر بود. جنگ شد، جنگ داخلی شد بین جمهوری خواهان متحد ناصر و سلطنت طلبانی که میشدن همون شیعیان زیدی که امام داشتن از خاندان متوکلیه. سلطنت طلب بودن، یعنی میخواستن پادشاه باشه و بمونه و برگرده به قدرت و متحدم لازم داشتن و دنبال ایران هم آمدن برای متحد پیدا کردن. از عربستان کمک گرفتن، اصلا اون امامشون فرار کرد و رفت عربستان، ولی کافی نبود. یه جای علم توی خاطراتش نوشته بود که یمن خاک بر سر داره عربستان رو شکست میده. کمک عربستان کافی نبود برای اینکه اینا بتونن علیه اون جمهوری خواهای ناصریست مقاومت بکنن و علم میگه با شاه صحبت کردیم که آره ما باید بریم کمکشون. یعنی ایران باید بره کمک کنه به حفظ پادشاهی این شیعیان زیدی در یمن که دست جمهوری خواهان پان عربیست متحد ناصر نیفته. اینو داشته باشین. یه فلاشبک تاریخی بزنیم. آقای آرش رئیسی نژاد تعریف میکرد، توی یک رشته توییتی اینو نوشته بود که این درخواست کمک امام زیدی از شاه ایران در قرن 20 یه خورده شبیه درخواست کمک سیف ابن ذی‌یزن از خسرو انوشیروان پادشاه ایران در قرن 6، 14 قرن قبلش. اون موقع دوره‌ای بود که ایران ساسانی با بیزانس در جنگ بود، با امپراتوری روم شرقی. راه ابریشم زمینی دست ساسانیان بود. رومیان می‌خواستن اینو دورش بزنن، براش جایگزین پیدا کنن. رفته بودن با حبشه متحد بشن که راه ابریشم دریایی رو بگیرن که اونطوری وصل بشن به هند. ابرهه رفته بود یمن رو گرفته بود. ایران کمک کرد به سیف ابن ذی‌یزن، حمله کردن، رفتن یمن رو از حبشه گرفتن. شد یمن استانی از ایران ساسانی. موفق بود اون موقع در این کار. در قرن 20 ولی این درخواست حمایت به جایی نرسید. من راستش متوجه نشدم که ایران اصلا وارد شد یا نشد یا چقدر وارد شد یا نشد، ولی به هر حال عربستان و اردن و اسرائیل و بریتانیا اینا کمک کردن به حفظ سلطنت یا به سلطنت طلبها، ولی نهایتا موفق نبودن. 8 سال این جنگ داخلی طول کشید و نهایتش جمهوری خواهان متحد مصر پیروز شدن، یعنی به آتش بس رسیدن و این جمهوری خواه در قدرت موندن. منتها پیروزی بود که برای مصر بسیار پرهزینه شد. میگن ویتنام مصر بود این جنگ یمن، که یه کمی بهش فکر کنیم خیلی جالبه. ویتنام مصر بود. جنگی که الان عربستان در یمن درگیرشه از 2014-2015، الان میگه این ویتنام عربستانه. یمن یه خاصیت اینطوری داره. ویتنام یعنی چی؟ یعنی داستان جنگ ویتنام رو تعریف کردیم. جنگی که رو کاغذ آسون به نظر میاد، یه قدرتی خیلی بزرگتر از اونی که باید بتونه تمامش کنه جنگو سریع، ولی آخرش یه باطلاقی میشه. منابع و استعداد کشور قوی‌تر رو و مهاجم رو میکشه تو خودش و به نتیجه هم نمیرسه. جنگ اینا هم تا دهه 70 ادامه داره. در دل جنگ سردم هست. آخرش البته جمهوری خواها موفق میشن. حکومت سنتی امامان زیدی میره کنار، جمهوری خواها پیروز میشن و عبدالله صالح میشه رئیس جمهور
یمن شمالی، یک جمهوری سکولار جمهوریه، ولی خب کم کم میشه مثل جمهوری‌های عربی دیگری که بودن و هستن میره سمت دیکتاتوری. یعنی پارلمانش سر جاشه ولی هی قدرت صالح، قدرت رئیس جمهور بیشتر میشه، آدماشو میذاره بیشتر تو موقعیت کلیدی، آزادی سیاسی کم کم جمع میشه، اقتصاد و سیاست و همه رو میگیره دست خودشو، وفادارانشو اینا. یک جور سیاستمداری رئیس جمهوری خیلی متحد و نزدیک به صدام. برای اینکه بخوایم بفهمیم چه دوره چه جور سیاستمداری داریم صحبت میکنیم، نه اینکه عین هم باشن، من نمیدونم واقعا چقدر شبیهن، ولی متحد با صدام هم هست که حالا این تو زمان جنگ ایران عراق هم باز دوباره مشخص میشه. سر همین هم اتفاقا هزینه زیادی میده، بعدن سر حمله عراق به کویت هم متحد صدام میمونه که دیگه اون یک سوتی سیاسی میشه براش. از یه جایی هم این یمن شمالی و جنوبی با هم متحد میشن. چرا متحد میشن؟ به خاطر اینکه یمن جنوبی که گفتیم کمونیست بود، اینا خب پشتشون شوروی بود، پشتشون گرم حمایت شوروی بود. وقتی شوروی افتاد دیگه اینا خب اون پشتگرمی رو نداشتن. از قبلم البته صدای متحد شدن و اینا بلند بود در یمن، خیلی وقت بود که صحبتش بود. در مناطق مرزی یمن شمالی و جنوبی هم نفت و گاز پیدا شده بود. واقعا دیگه یمن جنوبی خیلی راهی برای ادامه دادن نداشت. یمن‌ها با هم متحد شدن، اتحادی که در واقع اینا رفتن تو یمن شمالی. همون عبدالله صالح که رئیس جمهور یمن شمالی بود حالا شد رئیس جمهور کل یمن. گفتن نظام دموکراسی چند حزبی درست میکنیم، رئیس حکومت از شمال باشه، رئیس دولت از جنوب باشه، دموکراسی پارلمانی داشته باشه. ولی گفتیم همه اینا از کجا شروع شد؟ از 1962 که جمهوری خواهان در یمن شمالی کودتا کردند در اتحاد با مصر علیه حکومت پادشاهی امامان زیدی. 1962 میشه اول دهه 40 ایران که از قضا برای عمان هم سال بسیار مهمیه. اونم یه درگیری داره که اونجا هم پای ایران کشیده میشه توش. در عمان هم یک جنبش کمونیستی شکل میگیره، جبهه آزادی بخش ظفار به حمایت شوروی و البته با در اتحاد با یمن جنوبی کمونیست، بعدش هم چین. یعنی دیگه همه قدرت‌های کمونیستی اینا میان سراغش در مبارزه با سلطان عمان، پادشاه اون موقع عمان. اینجا هم یکی از اون جاهایی که جنگ سرده که داغ میشه. سلطان عمان هم یه سلطانی خودش خود خسته و ایناست. انگلیسی ها میان کمکش، نمیتونن جمع کنن. آخرش پسرش میاد یه کودتای بدون خونریزی میکنه، بابا رو میزنه کنار، خودش میشینه جاش و شروع میکنه به یک سری اصلاحات نه به معنی اصلاحات سیاسی و اینا، نوسازی سیستم نظامی و توسعه و اصلاحات این شکلی منظور. و بعدم کمک بیشتر میگیره و اینا رو کمونیستا رو سرکوب میکنه. یعنی برخلاف یه جایی مثل ویتنام، اینجا که وسط جنگ سرد جنگ میشه بین کمونیست‌ها و دولت متحد غرب، اینجا میتونه مخالفین کمونیستش رو سرکوب کنه، شکست بده. از جمله کسانی که بهش کمک کردند به دولت عمان و به این سلطان جدید، سلطان قابوس جوان، ایران بود. شاه ایران به دعوت دولت عمان نیروی نظامی فرستاد. اینکه دقیقاً چقدر فرستاد معلوم نیست، چقدر نیرو رفت و چقدر هزینه کردن و چقدر تلفات دادن معلوم نیست. مخصوصا سالهای اول اصلا حضور ایران رسمی هم نبود، اعلام نمیشد. ولی موفق شدن کمک کنن سلطان عمان حکومتش رو اونجا حفظ بکنه. عملیات مهمی بود برای ایران. شاه هم کمونیسم رو یه خطری میدید که حالا اگه از جنوب هم بخواد پا بگیره و بیاد تهدیدی میشه برای ایران. مسئله امنیت تنگه هرمز هم بود، مسیر نفت بود. ایران بعد از قرنها یک نقش جدیدی پیدا کرده بود به کمک شاه، با ویژن شاه در نقشه جهان. شاه این نقش رو پیدا کرد و داشت مدیریتش میکرد که ایران تأمین کننده انرژی دنیا باشه و تأمین کننده امنیت انرژی دنیا باشه. این بخش بزرگی از انرژی و نفت که از خلیج فارس از تنگه هرمز رد میشه، امنیتش رو ایران تأمین بکنه. نقش تازه‌ای بود. ایران چند قرن بود که نقشی در نقشه دنیا نداشت. این فرصت پیدا شده بود و شاه مصمم بود که این بازی رو خیلی خیلی خوب انجام بده و براش مهم بود. برای همین که عمان هم مثلا عمان خیلی خطرناک میشد اگه عمان کمونیست میشد. برای این نقش و این نقشه خیلی آسیبزا بود و تونست این نقش رو درست ایفا بکنه. در جنگ ظفار رفت و کمک کرد و اینا اونا رو شکست دادن. جنگ ظفار از یه نظر دیگه هم جالبه. گفتیم این شاهی که ایران رفت کمکش کرد سلطان قابوس بود. ایران پهلوی به کمک همون سلطانی رفت در عمان که همون آدم، همون حکومت، همون کشور، همون آدم بعدها میانجی مورد اعتماد
جمهوری اسلامی هم شد. این واقعا به همون بیشتر نشون میده که عمان چه جور کشوریه، چه جور حکومتیه، رابطه یه آدمی مثل سلطان قابوس چطوریه که با شاه اونطوریه و با جمهوری اسلامی هم همونطوریه. همون سلطان قابوس بود تا همین 3-4 سال پیش که از دنیا رفت و یکی دیگه از همون خانواده برادرزاده‌اش یکی داره حکومت میکنه. در واقع خانواده این که اینا از 1740 از زمان نادرشاه در قدرتن. از زمان نادر که ما نادرشاه داشتیم، افشاریه داشتیم، زندیه داشتیم، قاجار داشتیم، پهلوی داشتیم، جمهوری اسلامی داشتیم، همین خانواده اینا دارن بر عمان فرمان روایی میکنه. این چیه؟ این ثبات سیاسیه. یمن چی؟ یمن هیچی. یمن جنگ، یمن درگیری، یمن فقر، یمن پرجمعیت، یمن فساد، یمن قحطی، یمن گرسنگی. از دهه 60 میلادی تا همین امروز خیلی دوره‌های کم و کوتاهی بوده که یمن در جنگ و درگیری نبوده. یمن شمالی رو گفتیم از 62 تا 70. یمن جنوبی هم بعد از اینکه متحد میشن جنگ، بعد از اتحاد دو یمن دوباره جنگ داخلیه. در آستانه قرن 21 هم یک بخشی از شیعیان زیدی به نام حوثی ها سر بلند میکنن، دوباره یمن میره توی درگیری. اینا یه گروهی بودن در یمن شمالی نزدیک مرزای عربستان، یه گروهی نزدیک مرز عربستان ضد وهابی و اینا، و ایران هم رفت به اینها نزدیک شد، یه جایی که دیگه عربستان حیات خلوت خودش میدونست و دوباره یمنی‌ها درگیر جنگ شدن، این بار بین حوثی‌ها و عربستان. حوثی میگن رهبرشون یک کسی بود به نام حوثی، اینو دولت اون عبدالله صالح کشت در 2004 و از اون موقع دیگه گاهی با وقفه گاهی بی وقفه پیوسته اینا همینطوری در جنگ هستن. از 2014 هم دیگه درگیر مبارزه گسترده تر شدن، یه تیکه‌های از یه جاهای از یمن رو گرفتن، صنعا رو گرفتن، الان هم دولت موقتی دارن و شهر عدن رو کردن پایتخت خودشونو. عربستان هم ناتوی عربی درست کرده، حکومت رو از دست حوثی‌ها در بیاره و دیگه در جنگن از 2015 در جنگی که دیگه وضعیتش بارها اومده تو گزارش‌ها که بدترین بزرگترین بحران انسانی دنیاست. از فقر و گرسنگی و با این همه جمعیت، این همه جنگ، واقعا اصلا صحبت کردن از اقتصاد یمن و مقایسه اقتصاد یمن با عمان شوخیه، واقعا شوخیه. عمانی که گفتیم کاملا غیر دموکراتیکه، رو کاغذ بسیار غیر دموکراتیک تر از یمن هست، ولی ثبات داره و درهای باز داره و سیاست‌های تشویقی برای سرمایه گذاری داره و نیروی کار خارجی آوردن داره. عمانی که از همون قرن 19 از تجارت برده و از استعمار کشورهای مثل تانزانیا و پاکستان و کنیا و اینا سود خیلی زیادی برد، به اقتصادش کمک کرد. الان هم اقتصادش بر نفت مبتنی هست، بر تجارت و ماهیگیری و توریسم و از اینا هم داره استفاده میکنه. کشاورزی توش جایگاه تعیین کننده ای نداره واقعا و مردمش هم روستایی نیستن، یعنی بیشتر مردم اصلا شغلشون مربوط به کشاورزی نیست که مشکلات کشاورزی و اقلیمی باعث فقر و کمبود کار و اینا بشه. یمن 32% مردم شهرنشینن، عمان 73% شهرنشینن. تفاوت شهرنشینی و روستانشینی نشون میده توسعه اقتصادی و صنعتی کشور کجاست و یمن واقعا وضعش پایین دنیاست، جز جاهای خیلی پایین دنیاست. یمنی که حالا زیبایی‌های طبیعیش به کنار، این خیال انگیزی تاریخیش به کنار، ملکه سبا و اینا رو شنیدین. یمنی که صنعا داره، صنعایی که از قدیمی ترین شهرهای همچنان مسکونی دنیاست، از قدیم واقعا منبع خیال و خیال پردازی. میگفته رومیان باستان میگفتن یمن عربستان خوشبخته با این آب و هوایی که داره و حاصل خیزی که داره و این حرفا. موقعیت تاریخیش هم کنار باب‌المندب از قدیم خوب بوده. تازه وقتی که دریای سرخ بالاش باز نبود، یمن موقعیت استراتژیک مهمی داشت دیگه. وقتی کانال سوئز باز شد، اهمیتش در وصل کردن شرق و غرب هم خیلی بالا رفت. هویت استراتژیک یمن از همین تنگه باب‌المندب میاد و خب مثل هر چیز دیگری این تنگه هم کلی فرصت میتونه بسازه، هم کلی تهدید. اصلا به خاطر همین تنگه از قدیم به یمن حمله میکردن قدرت‌های نزدیک و قدرت‌های دور و خب فرصت هم به خاطر همین تنگه براش خیلی درست میشده و درست میشه. الان هم اگه نگاه کنید تو این راه ابریشم نوین، همین پروژه یک جاده یک کمربند چین مهمه. یمن چین 2019 یک تفاهم نامه با دولت یمن امضا کرد
امارات، ولی اومده امارات خیلی بازی بزرگی میکنه اونجا که همه این بنادر و جزایر مهم یمن رو و باب المندب و اینا رو بگیره دستش که بتونه تجارت جهانی رو روش کنترل داشته باشه. عدن و شهرهای بندری دیگه و اینا توشون نفوذ امارات الان خیلی زیاده. یه وقتی باید بشیم درباره اینکه امارات چطوری داره در کشورهای منطقه و در آفریقا نفوذش رو با یک نگاه بلند مدت و متمرکز تجاری زیاد میکنه ببینیم. یمن ولی امارات هست توش، ترکیه هست، ایران هست، قطر هست، همه نیروهای نیابتی دارن، یکی تخریب، یکی دنبال تجارت، یکی دنبال ناآرامی سیاسی، یکی دنبال قدرت گرفتن در جنگ داخلی. عربستان هم که خب از اونور داره همینطوری بمب میریزه و میزنه و شده واقعا محل جنگ دیگران. همه آمدن در یمن، هر کدوم هم دنبال منافع خودشون و خب قربانی هم مردم یمن. البته مردم یمن هم نه که بگیم اینا در جنگ نیستن، اینا هم در جنگن دیگه، بخشی از جنگ هم مردم یمنه. و برای عربستان خب خیلی مهمه که یمن دست متحدین ایران نیفت. یادمون باشه گفتیم عربستان به آبهای آزاد دسترسی نداره. کابوس عربستان اینه که هم تنگه هرمز هم باب المندب دست رقیب منطقه‌ایش باشه یا متحدان اونا باشه. این خب به عربستان خیلی انگیزه میده برای یک چنین دخالت و جنگی که در یمن داره پیش میبره. اما گفتم خود سیستم سیاسی یمن هم یک تصمیمای اشتباه بزرگی داشت. یه اشاره‌ای کردم به رابطه با صدام. این خیلی گرون تموم شد براشون. زمان جنگ خلیج فارس اینا رفتن از صدام حمایت کردن. عبدالله صالح رفت پشت صدام و اینطوری آمریکا هم باش بد شد. هم آمریکا بد شد، هم کشورهای عربی دیگه بد شدن. آمریکا کمکاشو قطع کرد، همسایه‌ها کارگرای یمنی رو اخراج کردن که اوضاع بدتر شد. یمنی که اقتصادش کشاورزی همینطوری گرفتار بود و وابسته به کشاورزی و در حالی که حالا آبم نداره و اینا، کلی نیروی کار خارج داشت. با این تصمیم ضربه خیلی سنگینی بهشون خورد. بعد کشوری که آماده اینم نیست، زیر ساختش هم نداره، به جنگل وابسته است، کلا 1% جنگله، اون وقت قانون مالکیت جنگلاش هم معلوم نیست چطوریه. 2/3 مردمش از کشاورزی نون میخورن، در حالی که نه زمین زیادی دیگه داره الان برای کشاورزی، مخصوصا برای کشاورز فقیر و کم درآمد چیزی نمونده، همه دست مالکای بزرگه. بعد درگیری و دعوا هم سر مالکیت زمین زیاد، سیستم رسمی برای ثبت اسناد زمین و اینا هم ندارن، یعنی نه زمین بزرگ مرغوب هست نه آب هست. از نظر سرانه آب جز فقیرترین کشورهای دنیاست. یک کشوری که رودخونه دائمی هم نداره. هی داستانشو که نگاه می‌کنی می‌بینی که توجه نکردن به محیط زیست، تخریب محیط زیست چطوری زندگی اینا رو هی بدتر و بدتر و بدتر کرده. جنگلا مدام فرسوده شدن، تغییر کاربری پشت سر همه زمین کمیت و کیفیت آب رو همینطوری آورده پایین. یه تصویر واقعا آخرالزمانی از خیلی نظرها وقتی اینطوری به یمن نگاه میکنی. همین الان منابع آبای زیرزمینیشون انقدر آلوده شده با پسماندهای صنعتی و مسکونی و نشت فاضلاب و اینا. یکی از عوامل مرگ و میر زیاد نوزادها در یمن همین آب آلوده است و اینا مشکلاتی نیست که یه دفعه بیاد. اینکه این همه وبا و حصبه و هپاتیت و اسهال خونی اینا مشکلاتی نیست که یه دفعه بیاد. مدت‌ها تونستن قایم بشن، اینا بودن ولی قایم شدن به خاطر پول نفت تونسته مدت‌ها اشکالات حکومت رو قایم کنه. یه طوری نفت رو فروختن و پولش رو یه خورده برداشتن پخش کردن بین همون سران قبایل و وفاداری اونا رو بخرن و اینا، با اینکه نفت زیادی هم نبوده برای این همه جمعیت مخصوصا، ولی بالاخره یه مدتی تونسته قایم کنه مشکلات رو. منتها برای کشوری با این همه مشکل و چنین سیاستمدارانی و دیگه کفاف کی دهد این باده ها به مستی ما. نفت کمه، آب کمه. آب که کم میشه دولت داغون چیکار میکنه؟ میره سراغ این که چطوری از زمین بیشتر آب بکشیم بیرون که مشکلمون رو برای امروز حل کنیم، واسه فردا حالا 10 برابر بزرگتر بشه. ما که نیستیم که. خیلی مشکلات یمن خیلی ریشه‌ایه و خیلی ترسناکه. به یه سری ریشه‌هاش که نگاه میکنیم راستش خیلی نگران کننده است. و اینا وضعیتیه که عمان هم دور نیست ازش. یعنی عمان هم یه سری از این ریسکا رو داره، مثلا در زمینه آب، ولی خب از چند دهه قبل برنامه‌ریزی کرده با آب شیرین کن و اینا یه مقدار زیادی از کمبود آب شربش و آب مورد نیاز صنعتش رو تأمین میکنه که به اون مشکلاتی که یمن گرفتارشه نخوره. عمان مشکلات زیاد داره ولی
نه سطح مشکلاتش نه عمق مشکلاتش اصلا قابل مقایسه با یمن نیست. واقعا داریم درباره دو تا کشوری حرف میزنیم که شبیه هم هستن از خیلی نظرها، ولی خب یکی 5 میلیون جمعیت داره، یکی 35 میلیون جمعیت داره. 35 میلیون جمعیتی که همینطوری داره زیاد میشه. تعداد بچه‌هایی که در یک سال در یمن به دنیا میان از روسیه با اون عظمتش بیشتره. من سرعت رشد جمعیتش همین الان از عمان خیلی بیشتره و این اوضاع رو براشون بدتر هم میکنه. اینی که یمن جایی که به گزارش سازمان ملل بدترین بحران انسانی جهان توش در جریانه، 30 سالم نیست که دولت مدرن متحده اینطوری داره، ولی این تو همین مدت دیکتاتوری داره، خشکسالی دیده، جنگ دیده، قحطی دیده، بمباران دیده، جنگ داخلی دیده، حمله خارجی دیده، واقعا هر بدبختی که بگی داشته و 3/4 مردمش الان نیازمند کمک‌های انسان دوستانه هستن. و خب این فاجعه‌ایه که همه جامعه یمن و قدرت‌های منطقه‌ای و قدرت‌های بین‌المللی و اینا، همه اینایی که توش مشارکت کردن، هر کدوم به قدری مقصرن در به وجود آمدن این شرایط دیگه. تو جزئیات داستان هیچ کدوم نرفتیم. خیلی زاویه‌های دیگه هم داره این قصه. همین عبدالله صالح 4 تا ملق زده، پوزیشنش و متحدینش رو عوض کرده تو این سالها. تعریف کردنش پیچیده‌تر میکنه قصه رو، ولی فکر کردم وارد اینا نشیم. برای من اینطوری کنار هم دیدن داستان این دوتا کشور خیلی جالب بود. اگر داستان هر کدومون جدا میگفتیم شاید نه واقعا متوجه این شباهت ها میشدیم و تفاوت ها، نه اینکه شاید جذابیت داشتن. بر خود من اونقدی داستان تک تکشون جالب نبود که این مقایسه جالب بود. صحبتامون هم اینجا درباره اینکه چرا اینطوریه نبود خیلی، یعنی اون یه بحث دیگه. ما بیشتر تعریف کردیم که چطوریه، امروز چطوریه، دیروز چطوری بود. توصیفی بود از دوتا کشوری که خیلی شبیه همن و هیچ شباهتی به هم ندارن. یکی چند ده هست که فقیرترین کشور عربیه و روز به روز شبیهتر میشه به سومالی، دقیقا اون طرف خلیج عدن، یک سومالی عربی در همسایگی یک سوئیس عربی. تشبیه که حالا دقیق نیست ولی به نظرم دور از حقیقت هم نیست در یک زمینه هایی. اگر ایده براتون جالب بود بگید که دیگه چه دوتا کشور دیگری رو دوست دارین که اینطوری کنار هم و مقایسه‌ای ببینیم. دمتون گرم.